واسه میره بیرون میتونیم بذارش زیر پاتون و به کی میخواد چیکار کنی؟ هم طلاق باید بسونم بابا طلاق چی با من زنت باشه بدی مهریه رو باید بپردازی همون مریه هم باید من باید حاضر باشه دارم بابر دارم اصلا خودت تو خودسرانه نه انسان خودت من هیچ فردا پس فردا مأمور و سرباز اینا میفرستن میاد لابوچینین قربونت باز لابوچین؟ که چند زایده هم باز دارم یالا سلام حسن خوبی؟ خوبی؟ سلامتی؟ یالا سلام حالت خوبی؟ سلامتی؟ قربونت بفرمایید بفرمایید مادر داوریش بیا قربونت سلامتی سلامت بود چه خبر؟ چی دیگه خمسه چی را دیگه پیدانه و بیگه حالا بفرمایید مادر موضوع بسیار بود خیلی خوش اومدین آقای چید قربونت بشر آمد انشالله خیر بویی در خدمتیم بابت پرنده مادرتون نظام توشه خوش اومدین بابا فرهاد و اینا که بحث طلاق بود و اینا درست خلاص دادگاهی و ایناش رو برگزار شد. آقا شهرام این آقا فرهاد هم نیومد جلسه شد. یه ما مجبور شدیم همون داخل دادگاه و کارشناسی اینا بکنیم و یه کارش انجام بدیم. یه خودم از وکالت داشتم از مادرتون اینا خودم کار رو براش انجام دادم اینا. دستتون در نکنه لا به نرخ روز حساب کردیم، کارشناس و اینا بردیم، مبلغ رو بردم خودم کارشناسی کردم و اینا. مهریه با نفقش چیزی حدود 1,200,000,000 شد. الان اومده جوابش؟ بله. مهریه و نفقه اومده که کارشناسی کردم حساب کردم 1,200,000,000 به نرخ روز پول نقد میشه و آقای فرهاد مجبور که پرداخت کنه. حالا بله. حالا آقای فرهاد دادگاه میخوامش بخون نیومده دادگاه. حالا ما 1,200,000 رو بخوایم حساب کنیم همین قسمت میشه، این زمین و خونه میشه و اون ماشینش هم اگه بتونیم برداریم واسطه پولش میره بیرون. 1,200,000 واسه میره بیرون میتونیم بذارش رو زیر پاتون و توی خونه از زندگی. ماشینش بخو ماشین همیشه دست خودم مثلا نمیدونم چه بخوام اعتراض کنه چی سوار ماشینش و اونوری بنده رو ماشین هم دست خودم ولی تعظیم میکنم که هم درگیری درست نمیکنه برای ماشین. ببین یه لحظه ممکنه سند به نام خودشه ماشین درسته پلاک به نام خودشه ممکنه بگه بابا ماشینمو میخوام یه ماشینمو نه. بله درست. ما هم کارش انجام میدیم و به جای پول اگه ده پول نداشت همین خونه و ماشین اینا رو بردارم داره. نظرت چطوره؟ خیلی عالی. ما در موافقی با این دست در نکنه هر کاری انجام بدید ازتون ممنونم. دست در نکنه خواهش می‌کنم وظیفه‌مونه. همین که نیاد یه درگیری درست کنه برای خونه و زمین اینا هم کافیه دستتون در نکنه. حالا دادگاه خب موظفش میکنه اول پول پرداخت کنه نمیاد بهش بگه مثلا زمین یا خونه یا چیزی پرداخت کنه. اول وظیفش پول پرداخت کنه. حالا اگه اومد باش صحبت کردیم اینا اگه گفت پول ندارم و اینا دیگه مجبوریم از مال اموالش برداریم که همین میشه خونه و ماشین میشه. یه خیال راحت بشه. حالا دیگه هر کاری که از دستون برمی‌آمد انجام دادیم براتون. دستتون در نکنه خدا ازتون راضی باشه. وظیفه‌مونه. من دست در نکنه که پیگیر پروندگانی. یه وقتی آقا نتونست چیزی پرداخت کنه یا قبول نشد که زمین و خونه رو بده چطور میشه؟ ببین نمیتونه نده. اگه دیگه قبول نکرد که اینجا زمین و ماشین و اینا رو هم بده معمول میفرستن میاد اینجا مدرکشو میگیریم دستگیرش میکنن میبرنش داخل زندون اونجا دادگاه دوباره براش جلسه برگزار میکنه و
کارشناسی میکنم، قیمت گذاری میکنم، مال اموالش میارم بالا، اسنادی که به نامشه و اینا رو میارم بالا، به اندازه پول شما ازشون جدا میکنن و بهتون میدن. یه خودتون هم میتونید درخواست بدید که من این خونه رو میخوام و این ماشین رو میخوام تا بهتون پرداخت کنم. ولی اگه مثلا مال اموال نداشت، آره میتونست مثلا قسطیش کنه. ولی الان که خونه داره، زمین داره، همه چیز داره، تا اون خونه هم به نام خودشی. الان دیگه ما راحت کارمون انجام میدیم. دست در نکنه زمان الان دیگه خیالت فقط باشه مال اموال ازش میگیم برات زحمت چشه؟ نه همین که درس عبرت بشه براش، اصلا نه مادر من با یه خانم دیگه همسون کاری انجام نده، هم دیگه اصلا نمیتونه کاری انجام بده. استتون هم نکنم همین که از شورش خلاص بود. یا الله حالا که همین جریان هم براش توضیح سلام بده. یا الله سلام خوبی؟ بفرما. خوبی؟ حالا چی دیگه جریان هم بهش بگو چی هم خبر داشته بوی. فقط بیا بالا بیا تا باید صحبت کنیم که کار رو حل کنیم. نامزار نمیشینم اصلا نموری دادگاه. نشستن پیش شما حرامه. اصلا نموری دادگاه. بیا بشین. دیروز نموری دادگاه. فرهاد بیا داخل کار داریم. من داخل نمیایم. خیلی جریانتون شما الان کجا بودی؟ چجور هر رو وکیل میاری جا داری؟ شرام یعنی منظورت چیه؟ چیزی هست رو پرونده دار کاری کنی. که چه کنه مثلا؟ وکیل خواست چیکار کنه؟ هم طلاق موعد بسونم باز بابا طلاق چی؟ بابا من ظلم طلاق نمیدم. فرهاد نیتایی تو طلاق ندی و چی جواتم تا کارت پس بدی. تا اون کار چیکار چرا؟ مثلا چیکار چرا مثلا؟ بیا داخل تا برات توضیح بدم. اصلا من نه پیش شما نشستم اصلا پیش من کار شما ندارم نه. شاید چیزی میگویم بده وکیل میگیریم یه زنده من داری با آتیش میکشی. فرهاد ببین خود بیری چه زنده ای تا با آتیش کشیدی. با زنده ای چی من یه رفتم نشد. دیگه دنیا با آسمون اومد. تو خود زن داری، تو خود زن داری، زن بچه داری، اندو بچه بابا هر یکی میتونه 5 تا زن بگیره. من دیگه رفتم اونجا نشد. حالا جو مالت تحریک کردی که من با ای داره زنده من نابود میکنیم. فرهاد یا بیا داخل بشین. نه از من با شما من صحبت ندارم شما. خب ببین فرهاد من با پسرم دارم صحبت میکنم. شما اصلا برای کسی کاری نکردی. چیکار پدری در حقش خب پدری باید چیکار کنه؟ زمین بهش دادم، ماشین رو بهش دادم، این تو رو ساختمون بهش دادم. ما در باید چیکارش کنم؟ دادیم. خب درخواست مهریه هم دادیم. در جایی که من امضا نکردم شما چجوری میتونید طلاق بدید؟ من نه طلاق نمیدم. حالا طلاق باید شما رضایت داشته باشی ولی مهریه رو باید بپردازی. همون مهریه هم باید من باید حاضر باشم باید امضا کنم. بابا مهریه نمیره حقوقش میکنم برزی 2 تومن. نه یا تا اموال من بزنی به نامش. بالا مهریه حقی خانم. بابا مهریه حقش هست نه اینطوری که یه هم مثلا زمین و ساختمان هم بزنم به نامش. در صورتی میتونی قسطی کنی که مثلا مال اموال نداشته باشی. مثلا اگه خونه کوچیک داشته باشی سرپناه باشه. الان تو خونه رو دوری. ماشین دوری. خانم اصلا توش از یه وکیل نگیر به خدا این داره بدبخت میکنم من نیسته من بیرون اصلا من نمیرم بیرون پرونده میخوام طلاق موعد بسونم باید زندگی کنم فرهاد یه لحظه بیا گوش بده. بابا این وکیل اینا فایده نداره مثلا بار بس بده اینا یهو اینا میاین شهرها من این اموال من میگیره برای خودش بردان با فاطمه اینا میزنن پشت سر تو بیا تا بریم با هم تا خودمون زندگی زندگی از صبر کن ما داریم صحبتی کنیم. باز چی صحبتی کنی شما زن تو حرف من چی جواب داری میگی اومدی 1 میلیون زمینه و زمینه و خونه و ماشین با من اگر اعدام هم بکنی من این کار نمیکنم یه لحظه صبر ما کن. خود شما باز دعوا کار زندگی نداری همین کارمه. یا وکیله باید بزنید به نام. من هیچ یک قانونم به نامش نمیزنم زندان میرم من زندان میرم زندان ولی کار نمیکنم فردا وکیل میگیرم
وکیل شما هم برای شاگردی نمیخوام. برو 10 تا وکیل. من فردا میرم وکیل میگیرم. نه من نمیذارم. اصلا خودتون خودسرانه نه امضا کردم نه اصلا من تو دادگاه اومدم. دادگاه نگو پس اون بابا کجاست؟ آقا فراد تا فردا وقت داری این سند اینا رو بزنی. من سند اینا تو کار نیست. اینا نه اینا تو خواب ببینی که من بزنم. رو پیکار کن. فردا که مأمور اومد این زاویه. زندان فردا داخل زندان. برای چی من زندان برم؟ مهریه با با مهریه چی؟ من اینا رو اصلا یه کارشو کردم زندشون به نام زهرا خانم. به نام خودته. به نام زهرا داری. اینا رو من پیروز من رفتم زدم به نام زهرا که من اصلا هیچ مال اموال ندارم. من مال اموال ندارم. بله من هم از شما زرنگ‌ترم. من کلا اینا به نام من نیست. اینا اصلا هیچ کدوم نمیتونه سندایی که اون آوردم پیشت گفتم اینا رو بذار به نام خودت شکایت زهرا رو بردار. قبولدار نشدی من رفتم تو مردن زدم به نامش. دروغ چلکا به نام چلک ملک تو کن. دروغ چلک شما حاضر نشید با من زندگی کنید؟ برو من هیچ اموال ندارم. آقا رفتی داخل زندون نه داخل زندان نداره. ببین وقتی رفت دادگاه میدونی که من چیزی ندارم میگم مثلا آقا برجید تو من مهریه این خانم قبل اینکه تو سند بزنی من لیست اموالت رو تحویل دادم. نه اینطور نیست. همینطوریه. مال اموال تا باید رد لیست اموالت رو داری. نه وا تا فردا وقت بیکار شدین یا تا فردا وقت داری. این زنی به نام مادر. هر روز وگرنه باب ری گوشه زندان بپیش. برو بیرون. تا فردا الانم دیگه برو بیرون. برو بیرون میخواد. فعلا من تو زمین خودم میخواد بس درست کنی. برو بیرون. فعلا من تو زمین خودم برو بیرون تو زمین تو این کجا همش بود؟ به نام مادر من. تا فردا همش به نام مادر. برید نامش داخل نیست. زندان. برو من کار میکنم که یک قرون به نام شما نباشه. باید شما میدونم دلیل هستی که بعد- شما دارید دنبال این وکیل و شهرام اینا میگردید میگوید شغل من نمیخوام. دنبالش اینه میخوای زن بگیری. و زن چی من نگرفتم. آقا رفتم نشو. سرا زدی به الان نام که خانم زهرا میخوام. خانم. زهرا خانم چه کارتون هستن؟ خب وقتی که من عصبانی شدم من منظور دادم زدم وکالتش زدم وکالت. خب ما خب لیست اموالت شما داری. چیزی تو دست حساب اینا. میرسی. فردا مشخصی. الان من خودم یه وکیل دیگه دارم میارمش. برو 10 تا فایده وکیل نداره. بگیر. بنا اصلا وکیل میارم. نه بگو اون وکیل قلابی بود. وکیل قلابی ادای است پرونده فچی کنی کارت انجام بده. فردا که پلیس اومد اینجا مجبوری امضا بزنی و انتقال بدی. حالا فچ چی این آقا بیا خواب این داره مثلا این بس شروع بشه کنه که خمو بترس. یادت باید باشه. درست که داخل زندون موند و اینا دادگاه اینا نوش میزنه براش مجبور امضا کنه انتقال بده. میشه یه چیزی ببینید تا این 2 روز بهش فرصت بدیم تا در 2 روز دیگه کار انجام نداد. یا آقا فکر نکنم اصلا راضی بشه نمیتونه که بخواد امضا بزنه. بله درسته دیگه. این فقط به زوره. من الان حکم زل بشه خداری میبرم رو پاسگاه میزنم تا فردا یا پس فردا میفرستم اینجا. فردا یا پس فردا مأمور و سرباز اینا میفرستم یا و دستگیرش میکنم میبرم این دادنش داخل زندان. لیست اموالش هم داره قاضی و امضا لیست اموالش قبل اینکه مثلا خودش بگه الان دروغ میگه که زدن به نام زدن. نه دروغ تاسیسه. میگه. این برای یه ریال برای این زمین زورشون میگی. اون وقت میگم بذارید آره. نام یه زن غریبه. دادگاه وقتی ببینی این همه مال اموال داره که اندازه پولتون میزنه زمین بهتون میده. ماشین میده زمین میده. این چیز بهتون میده. دستتون نه. خواهش حالا اروپا نوشتیم. بفهمید. دست در نکنید. نه میشه یه آبی یا چیزی خیلی بدیه. بفهمید چی زمان که شما این همه کار برای ما انجام دادین. باش تا الان هم چیزی بهتون ندادیم. حقتون هم بهتون ندادیم. ما وظیفه اونا رو شهرام. دستتون در همین نکنیم. که یک کمکی برای شما کنم. خیلی ازتون ممنونم. یا وقتی ندی که میده ترسیس نمره با دواچ با باشی. من خواهش می‌کنم. همیشه می کار انجام میده شما هم. ادای تمام کاری که از دست ما برمی‌آمد دادتون انجام. خدا ازتون راضی باشه. حالا تا فردا آقا فرصت درسته؟ فردا یا پس فردا مثال رو فرستم. اصلا به نظر من یا آقا برای گوشه زندان برای ما هم بید. اصلا آرامش دارید دیگه. بله دیگه آرامش آسایش ما داریم. حالا از یه طرف یا از رمضان ما از یه طرف رمضان خانم مدینه با نامزدی میبویی. حتی شهر هم بزنید. از اون طرف پیش زهرا هم دستی و نه ما فردا یه سرباز میفرستیم اینجا باید بره داخل زندون تا مریه و اینا رو بشون دستتون نکنم. خواهش میکنم وظیفه. حالا بفرمایید چه میبینید بخیر دست در نکنه. دنیا رو ما در یه چمی آبلیمو درست کن. باش.
آرتمیس یه لحظه بیا رو آرتمیس یه لحظه بیا بیا تا میابیم تو بیا. آرتمیس یه لحظه بیا بیرون بیا یه لحظه بیا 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 رو بیا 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 اینجا داست پایی این هم از این محترم دیان نبودن چیکار کردی آقام خدا رسید یه چیزیه زشتتون مالا زشت چیزی خاصه اصلا از آزن دیگه طلاقش هم قطعی نبودی طلاقش هم خب رفتم پیش خودشون پیش خانم مدینه اینا پروندهشون دیگه دارن دست خودم طلاق ازشون پرونده دستنه؟ بله نه پریروز هم بهش گفتم پرونده دست شما بده دادی خودم پرونده رو برداشتم که طلاق اصلا کنم دستتون رو نگنه خیلی ممنون باش ببخشید ما هم به زحمت انداختیم این همه مدت گرفتار کار کار حفاظ ما کارمون انجام میدیم و به هر حال دیگه هم دستمزدمون میگیریم من شما آدم‌ها رو دست میگیریم خیلی ممنون دستتون خواهش می‌کنم من بخوایم من شیرینی بفرمایید اجازه بردی؟ بریزین شما زن. دستتون در نکنید بیا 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 تا اوجی موزه اجازه بردی؟ آرتمیس خوبی؟ برای تو بشید برای. عاشق هم دیگه دست در نکنه با بتازی قربونه اینم به فردا پس فردا به اطلاع دون که هر موقع هم میره بود معموله رو فرستان بیان که دستگیرش باشه من کمی رو هر وقت بیدمش با تو تماس بگیرم فعلا حکمشه برو مستد کنم و کارش انجام بدم و معمول فرستان بیان که دستگیرش دست در حالا با آزازه دیگه لا بچینین قربونت با آزازه لا بچین. یه چند زایده هم باید برم دست باش میزان تا بریم. عزیز چند مونده دشمن دست در نکنیم. خدا بخیر من ماشو برسونم تون دست در نکنه نه دیگه پیاده و اینه دیگه ماشو عزیز همه خدا ماشو